نمیتونه واقعیت داشته باشه. یعنی چی؟ میکائیل گفت بوریس الان با زنش و پسرش زندگی میکنه. یه دختر به اسم ریتا هم باهاشونه. دختر بوریس که الان 10 سالشه. میفهمی چی میگم؟ آره، همه چیش دور در میاد. بعد با ذهنیت نه فعلا به هیچ کس چیزی نگو. ممکنه همه چی رو خراب کنیم. اول باید مطمئن بشیم. میکائیل میره کلینیک، پرونده ها رو بررسی میکنه و دکتری که اون موقع بوده رو پیدا میکنه. یعنی ما فقط باید بشینیم و صبر کنیم؟ من نمیکنم. خودم میرم میبینمش. مارک، تو رو خدا قول بده خودت نری اونجا. خونش نگهبان داره، دوربین نصب کردن، اصلا معلوم نیست، هر کاری ازش برمیاد. خیالت راحت باشه.